سلام دوستان عزیز، امید که جور و صحتمند باشین، صحت کامل برخوردار باشین. خوش آمدین. با من محمد الله دانشیارم. خب دوستان عزیز، امروز درس ما در رابطه با 10 طریقی که ما چگونه بتونیم در زبان انگلیسی هلو و گودبای بکنیم. دوستان عزیز، خیلی مهم است. یکی از چیزهایی که خیلی مهم است در زبان انگلیسی استفاده عبارات هست یا phrases هست. ما باید در زبان انگلیسی بیشتر کوشش بکنیم که از عبارات متفاوت‌تر استفاده بکنیم. مثلا همیشه که ما بگیم هلو یک چیز خسته کن میاد. پس فلحاظا امروز ما برای شما 10 طریقه که ما چگونه بتونیم هلو و گودبای بگیم برای شما ارائه میکنیم. دوستان عزیز، ناگفته نمونه ما عبارات phrases در 3 لول تدریس میکنیم: لول اینترو، لول اینترمدییت و لول ادوانس. پس ما را تا آخر همراهی بکنید. خب دوستان عزیز، امروز ما 10 طریقه که ما چگونه بتونیم هلو و گودبای بگیم برای شما ارائه میکنیم. طریقه اول دوستان، به جای گفتن هلو میتونیم بگین های. میتونیم بگین های. طریقه دومش ما میتونیم بگیم hey what do you want, hey how are you, I want to talk to you, something like this. But remember guys, this is informal way of saying hey. یک طریقه است که غیر اینفورمال هست، اینو معمولا رسمی نیست. با طریقه اینفورمال ما میتونیم بگیم که hey. طریقه سوم است، ما میتونیم بگیم hi there. این طریقه ما میتونیم همچنان از استفاده کنیم. طریقه دیگه داریم، میگیم how day. این هم یک از راههایی است که ما میتونیم بگیم یک از راههای گفتن اینفورمال یا غیر رسمی هست. و طریقه آخر هم که شما میدونین هلو هست. پس میتونیم با جای استفاده بکنین. و همچنان 5 طریقه که ما چگونه بتونیم گودبای بگیم. طریقه اول بسیار به طور خلاصه میتونیم بگیم بای. یک طریقه اول. طریقه دومش است میتونیم بگیم بای. طریقه سوم میتونیم بگیم see you later. این طریقه اینفورمال یا غیر رسمی هست. طریقه دیگه داریم take care. و طریقه آخر هم میتونیم بگیم have a good one. این هم بود ویدیو ما. امیدی که از چیزی یاد گرفته باشید و بعد از استفاده بکنید در اسپوکن انگلیشتان. ناگفته نمانه چینل ما رو سابسکرایب بکنین، زنگوله رو بزنین، لایک و کامنت همچنان دوستای عزیزتان نره. تشکر از توجهتان.